منتظر ایشون هستیم. درود بر شما. درود بر شما بانو. آقای نلیفه کریم، من از عزیزانی که در اینستاگرام هستن و برنامه ما رو نگاه میکنن یک دنیا عذرخواهی میکنم. ما همیشه این تلفونا و فیسبوکا و اینا همیشه در معرض خطره. نمیدونم به چه صورت میشه راحت شد از این برنامه ها. ضمن این که جا بعدی تشکر میکنم که مجدداً وقت گرامیتون رو به ما دادید. انقدر سوال زیاده که به هر حال باید زودتر بهش برسیم. من فقط از جنابالی اجازه میخوام، چون دو تا سه تا سوال از من شده، من اینو سریع جواب بدم بعد در خدمت شما باشم. البته خوبه که جنابالی حضور داره. یکی این که نظر من رو پرسیدن عزیزان و دوستان که راجب کسانی که خودشون رو مشاور اعلیحضرت رضا شاه دوم میدونن چی هست؟ تا اونجایی که من میدونم و همه ماها اطلاع داریم، اعلیحضرت اگر مشاوری داشته باشن که قابل احترام برای ما و همه ما چون روی وبسایتشون انانسش میکنن میگن که با چه کسی مشاور ایشونه، برای ما قابل احترام. ولی اگر کسی خودش میاد حرفی میزنه فقط برای سوء استفاده و خودنماییه، غیر از این هیچی دیگه نیست و ما همیشه درگیر این جریان هستیم. دوم این که از من پرسیده بودن آیا این درسته که من از جنبش سبز حمایت کردم و آیا پدر من جزو دراویش بودند یا خیر؟ من به هیچ وجه من الوجود از جنبش سبز هیچ وقت حمایت نکردم و نخواهم کرد و نمی کنم و اصلا با اینکه رنگ سبز یکی از فیوریت رنگای منه، تا اینو میبینم این خاطره تلخ میاد تو ذهنم مال جنبش سبز و اینا. اون خانومی که به اسم شیرین نشاطه و از اون پشتیبانه کرده، اسم ایشون شیرین نشاط قزوینیه که ایشون آرتیست هستن، هنرمند و نقاش هستن، که اون خانوم حمایت کرده و که پشتش هم جمهوری اسلامی هست، هم راکی فلر هست، هم جورج سوروس هست، همه اونها هستن. من اون شیرین نشاط نیستم و این رو تکذیب میکنم. و اما پدر من، بله پدر من یک مسلمون بودن و جزو دراویش صفی علی شاهی بود که جزو جد خودمون میشه و ایشون درویش صفی علی شاهی بودن. بله من این سه سوال از من شده بود که خواستم حتما جواب بدم. حالا میرسیم به جناب علی با اجازه شما. باش میکنم بانو نشد. ضمن تشکر مجدد از جناب علی، من در اینجا وظیفه خود میدونم که به همه ایرانیای عزیز، هموطنان گرامی تسلیت بگم در مورد کشتن جوانهامون و متاسفانه نوید افکاری و امثال نویدها. من خیلی کوتاه، چون انقدر این مدت در مورد ایشون صحبت شده و هر چقدر هم صحبت کنیم در مورد این عزیزان باز هم کم کردیم، همونطور که هر چقدر از جانباختگان نیروهای مسلح شاهنشاهی ایران ما هر چقدر صحبت کنیم باز هم کم کردیم، با اینکه 40 سال میگذره. چون اینها کسایی بودند که آینده رو میدیدند از طریق شاهنشاه آریامهر، پادشاه عزیزمون، و نمیخواستن که ملت ایران به این روز بیفتن و اگر اعدام شدن، چون میخواستن جلوی این اتفاقات رو بگیرن و جانشون بر کف بود و جونشون رو از دست به خاطر همین مسائل دادن. از جناب علی دلم میخواد سوال کنم که بفرمایید چی شد واقعا یه شبه نوید رو کشتن و یا به قول خودشون اعدامش کردن
ما بچه های سیاسی زیاد داریم، بچه هایی که افکارشون مختلف از هر گروه و دسته هستن، ولی به این صورت نباید باشه جناب احمدی. چون من به عنوان یک مادر واقعا قلبم پاره است و هیچ جور نمیتونستم که بیام با اینکه همیشه مورد لطف و محبت و بزرگواری شما بودم بیام یه برنامه بذارم. واقعا قلبم شکسته و نوید مثل پسر من میمونه، نویدها مثل بچه های من میمونن، یا همشون پسرها و دخترها که برای آزادی ایران جنگیدن، برای آزادی ایران میجنگن. این نبایستی چی میگن چیزشون باشه که اعدام بشن. تفاوت سلیقه هست، خب باشه، ولی اعدام نباید بشن. چی شد به این صورت سریعا این بچه عزیزمون رو به این روز نشوندن از نظر شما؟ عرض کنم حضور شما، اولا من خیلی ممنونم از اینکه با این مصاحبه بار دیگه افتخار دارم خدمت شما و سایر همیهنان هستم. دوم، من وقتی که وارد شدم هرچی تک میزدم مدام برای من پیام میومد که تکست من نمیاد تو اتاق، به اصطلاح نمیدونم، من دلایل نمیدونم، و اینکه به هر حال نمیدونم یه مرتبه برای من یه پیامی میاد که به اصطلاح من روش کلیک کنم و بیام. به هر حال ببخشید من چون بلد نیستم. ادعا می کنم قربون حتی اندازه که وقتتون رو افتخار دادین با من باشید، این نهایت سپاسگزارم. عرض کنم حضور شما، نوید رو به این خاطر اینا اعدام کردن، در از اعدام که چه عرض کنم، اینا تو همون زندان کشته بودنش و بله. نیمه جانش رو بردن به سمت اصطلاح اون میدان اعدام یا اون چوبه اعدام. ولی دلیل اصلی به باور من این هستش که تمام حواسا رو اینا با جریان نوید عوض کردن به خاطر اینکه به اهداف دیگه شون برسن و اینکه مردم از خیلی مسائل عقب بیفتن. اون تا دیگه خب بچه‌ها بچه‌های قدیم نیستن، اساسا دیگه شرایط قدیم نیست و مردم آگاه شدن. درست غم نوید و همه ما تو دلمون داریم، نه نوید، همه فرقی نمی‌کنه، اون فقط جوانای مملکتمون هستند. بله بله، ورزشکار بوشه و به حال افتخار آفرین باشه واسه من که این نوید میتونه حداقل یه چیزی حدود دو دوره مسابقات المپیک جهانی بره، چند دوره مسابقات جهانی شرکت بکنه. حضورتون عرض کنم خوب افتخار آفرین باشه، خاطراتی برای مملکت بیاره. همینطوره که مربی خیلی شاگرد از این دستش اومد بیرون، به حال یه مهره خیلی خوب ورزشی، آدم سالمی رو اینا کشتن. ولی خب اینا هدفشون همین بود که چه کنن دیگه، مردم رو پرت بکنن از ماجراها، چون انقدر الان مشکلات تو ایران زیاده و مردم الان به یه مرحله رسیدن که واقعا هر لحظه یه انفجار عمومی میتونه تارکود رژیم رو عوض بکنه، از بین ببره. بنابراین به باور من یکی از اصلی ترین دلیلاش این بودش که بخوام این جو و این شرایط رو توی مملکت عوض بکنم، از ذهنیات مردم رو به یه سمت و سوی دیگه بکشم. و اینکه اگر نوید رو آزاد میکردن یا بهش زندان میدادن، گند خیلی چیزا بیرون میومد، چون نوید به مانند دیگران راحت اعدام نشد، خیلی بد شکنجش داده بودن. حالا تمام این گزارش ها، چون الان اگه بخوام بگم چه بلایی برش آوردن تو سند و مدرکی، بهتره که نگیم. ولی بعد این رژیم عوض بشه، یکی از کسانی که به طرز بخشیانه به قدر رسید نوید افکاری بود که بلاهای خیلی بدی سرش آورد، خیلی بد. یعنی شاید امکان داشت حتی اگر آزادش هم میکردن، بیشک نه شاید آزادش هم کردن، دیگه این نوید اولا دیگه نمیتونست ورزش بکنه، چون جسمش و روحش رو در و داغون کرده بودن و شاید خودش اصلا به مرحله خودکشی هم میرسید. اینا خیلی از زندانیا رو به مرحله رسوندن که اکثرشون وقتی از زندان بیرون اومدن خودکشی کردیم، به ویژه پسرها خودکشی کردیم. واقعا متاسفم از این شرایط، واقعا متاسفم و حیف جوانای ما، بچهای ما، عزیزای ما، بسیار دردناکه. جناب احمدی، نظر جنابالی در مورد صلح عرب و اسرائیل چیه؟ و به خصوص روحانی که گفته اگر مردم میخوان لعن و نفرینی بفرستن باید به وایت هاوس، به در واقع دولت امریکا بفرستن، به پرزیدنت بفرستن.
نظر جناب علی چیه؟ پشت این مسئله چی خوابیده؟ با اینکه آقای ترامپ هم، پرزیدنت ترامپ هم گفتن که به هر حال ما سعی میکنیم به توافق برسیم با ایران. ببینید بان نشاد، یه مسائلی هستش که از طریق تلویزیون نمیشه گفت. وقتی این چیزی از طریق فیسبوک، اینستاگرام، از این طریق میشه مسائل رو بازش کرد گفت، چون اینجا راحت تر ما میتونیم حرف بزنیم. خب تلویزیون یه محدودیت هایی داره، طبیعی هم هست. بله. این مطلبی رو حضور شما و حضور همه خانم‌ها، آقایون، همه عزیزانی که اینجا هستن، یه مطلبی رو حضورتون عرض کنم. همه ما میدونیم که پشت جریان اسرائیل امریکا ایست. انگلیس اساسا اینطور که همه تو دنیا میگن که آه این انگلیس ها، به خصوص این آخوندا، این بخش مسلمانان دروغگو که مدام میگن که انگلیس ها باعث شدن که اسرائیل به تهدید برسه تو منطقه، نه اینطور نیست. انگلیس بوده پشت این جریان، نه اینکه نبوده، ولی آن چیزی که مهمتر بود و باعث تداوم به اصطلاح پایگیری اسرائیل شد امریکا بود. بنابراین انگلیس ها هیچ وقت دوست ندارن که تو منطقه صلح به وجود بیاد و همیشه یکی از شگرداشون این بود که پادشاه عزیز ما آریامهر بزرگ رو جنگ بندازن با عراق. شما بهتر میدونید، بارها این سعی کردن، حتی ما چندین و چند بار، شاید خیلی اینو ندونیم، بیشک نمیدونیم که ما در چندین مرحله با عراق حتی جنگیدیم در زمان شاهنشاه، ما تو سر صداش در نمیاد، خاطر اختلاف ارتش شاهنشاهی بود و وضعیتی که مردم داشتن. بله. انگلیس ها همیشه میخواستن که و میخوان که تو منطقه جنگ باشه، تو منطقه به اصطلاح درگیری نظامی باشه و این به نفعشونه، چون هرچی که اونجا درگیری باشه خب انگلیس راحت‌تر میتونه بچاپه و چپاول بکنه و ببره. این کشوری که این کشورهایی که الان با اسرائیل به توافق رسیدن، همین شیوخ عرب، اینها در اصل همشون جزء بازماندگان همون دوران استعمار انگلیس در منطقه هستن. ولی با قدرتی که پرزیدنت ترامپ نشون داد، یا به عبارتی به اعراب اینو موضوع رو ثابت کرد که چه دلتون بخواد چه دلتون نخواد، اسرائیل توی این منطقه تسلیم شد. دیدید که خودش هم گفتش که ما این چیزو به اصطلاح سفارت خودمون رو نه تنها توی چیز داریم، توی تل آویو داریم، بلکه اینو به اورشلیم هم منتقل می‌کنیم. یه جوری به جهان عرب این رو فهمون که تموم شد دیگه، اسرائیل توی این منطقه مون، این شما هستید که تکلیفتون با اسرائیل روشن کنید. تکلیف اسرائیل روشنه و به مانند دوران اون هاش حسین اوباما، این پرزیدنت ترامپ اومد و کاملا گوش عرب رو فشار داد و عربا هم فهمیدن جنگ و دعوا با اسرائیل به جایی نمیرسه، چون از نظر نظامی اسرائیل قوی تر از همه کشورهای عربیه و از نظر اقتصادی کشور قدرتمندیه و برای خودش دیگه یک عددی شده توی منطقه. از سال 1900 دیگه ما بخوایم خیلی تاریخ دیرش رو بخوایم بگیم از 1945 تا جنگ جهانی دوم که دیگه اومد و منطقه رو گرفت و بعد از چندین جنگ و اینا، یعنی از دهه 70 دیگه واقعا اسرائیل میخ خودش رو کوبید تو منطقه و الان نزدیک به 50 سال این کشور اونجا کاملا دیگه محکم ایستاده. اگه بخوایم مثلا 1970 بگیم، خب دیگه شما نمیتونید کشور از بین ببرید. بعد اردن باهاش رفیق شد، مصر اومد باهاش دست دوستی داد و میدونه ایران باش کاری نداره، ترکیه به عنوان کشور اسلامی باش دوسته و در اروپا این سرمایه گذاری هایی که کرده چه و چه و چه، بنابراین باید اسرائیل به رسمیت شناخته بشه. منتها خب عربا رودرواسی فامیلی و رودرواسی قومی هم دارن که یه شب نمیتونن بیان برن دیده بوسی کنن به اسرائیل. بنابراین تنها راهی که براشون باقی میمونه اول این شیوخ کوچولو رو بفتن وسط قطر و امارات و بحرین و عمان و چه و چه و چه و بعد رفته رفته کار میکشه به رئیسشون بزرگشون عربستان و سعودی که شب تردید نکنه، عربستان کشور بعدیه و بعدم سوریه و عراق که در اون در این دو کشور ثبات سیاسی به وجود بیاد و به این ترتیب اسرائیل در منطقه مون. این خیلی خوبه، چون اساسا هر چی صلح هر جایی که باشه به نفع همه. وقتی که صلح باشه، این صلح باعث میشه که خب کالاهای تجاری راحت رد و بدل بشه، بعد گفتمان به وجود بیاد. کاری که همیشه آریامهر بزرگ روانشاد هدفشون این بود، به خاطر همین آریامهر در سفری که یک بار به صورت کلی به خاورمیانه داشتن، روابط کشور ایران رو با اردن، با عرض کنم عربستان سعودی، با این دو کشور به اصطلاح چیز کردن، عادی کردن. و بعد شیوخ عرب که می اومدن ایران و بعد صدام حسین که اومد ایران بعد از اون قرارداد 75 الجزایر و به این ترتیب و بعد حتی اسد اومد، اسد حافظ اسد اومد ایران و پدرمین بشار اسد اومد ایران و همه قبول کردن که باید با ایران کنار بیان. اینکه شما بگید مثلا گریبان ایران بگیری، نه نظر نظامی زورشون میرسید، نه نظر اقتصادی و یک
انسان بزرگ به عنوان پادشاه ایران اونجا بود و علاوه هم نشون دادن ما جنگ و دعوایی با شما نداریم، شما عربید، ما به قول شما عجمی، پس ما دعوایی هم نداریم. بهتره است که در صلح و صفا با هم زندگی بکنیم، این سازمان نفت و اوپک هم داشته باشیم و با یک اتحاد بتونیم در برابر کشورهای خریدار نفت بایستیم، ما چرا خودمون به جون خودمون افتادیم. بنابراین صلح چیز قشنگیه، صلح چیز خوبیه و من امیدوارم که همه منطقه و همه جهان به صلح برسه که بشریت از این وضعیت بلاتکلیفی، از این وضعیت واقعا ناهنجار خطرناک که توش گیر کرده بتونه خوب نهایت استفاده رو ببره. من تبریک میگم به کشور اسرائیل و به کشورهای عربی که عاقل شدن به دست این صلح زد و امیدوارم که موفق باشن. فقط امیدوارم که اسرائیل در کنار امریکا به عنوان یک کشور مهم عضو سازمان ملل، یک کشور عضو جهانی، در کنار امریکایی‌ها بتونن به ملت ایران کمک بکنن تا ما بتونیم جمهوری اشغالگر اسلامی رو هر چه زودتر سایه ننگ سر بشریت، نه فقط سر ملت، سر بشریت پاک کنیم. واقعا واقعا بی نهایت سپاسگزارم از لطف شما. آینده نظام رو با توجه به شرایط فعلی و آقای ترامپ دو مرتبه همین که گفته با ایران توافق میکنیم چیست؟ اولا ترامپ هیچ وقت نگفته من با ایران توافق میکنم. تو ترامپ یه قراردادی رو جلوی ایران گذاشته، جلوی جمهوری اسلامی، که گفته اگر شما اینا رو امضا بکنید بله من باهاتون توافق میکنم. من حضورتون عرض کنم اگر اون به اصطلاح شروطی رو که امریکا گذاشته جمهوری اسلامی اون شروط رو قبول بکنه، من به شما بگم جمهوری اسلامی دیگه جمهوری اسلامی نیستش که، دولت شاهنشاهی ایران. خیلی راحت بهتون بگم. بله. پس جمهوری اسلامی نمیتونه اونا رو قبول بکنه. چون اگه قبول بکنه دیگه جمهوری اسلامی باید قبول بکنه اسرائیل رو به رسمیت اون منطقه بشناسه، دست از ترور در منطقه برداره، دست حمایتش از پشت سر سوریه، حزب الله و حماس، سایر گروهای تروریستی برداره، تمام زندانیای سیاسی رو باید آزاد بکنه. مردم نمیدونن که تو این قرارداد چه چیزایی نهفته. زندانی سیاسی رو باید آزاد بکنه، زندانیایی که گروگان‌های خارجی رو باید آزاد بکنه، رفت آمد ایرانیان رو به داخل کشور آزاد بکنه، دست از ترور ایرانیان مخالف برداره، به جامعه جهانی برگرده، از نظر دیپلماسی مؤدب بشه، گفتمان دیپلماسی مؤدبانه در جهان باشه. خب وقتی بخواد این کارو بکنه یه جمهوری اسلامی نیست، چون سرشتشون اساسشون بعد روی چه پایه‌ای؟ به روی پایه دزدی و کشتار و جنایت و ترور و غیر و ذاله. این یه طرف قضیه است. دوم قضیه این که شما بیاین فرض کنید که به هر دلیلی کار سیاست جهانی دیگه من و شما که نمیتونیم تعیینش بکنیم، بیاین به هر دلیلی بیاین قبول بکنیم که جمهوری اسرائیل با امریکا به هر دلیلی به هر علتی با هم کنار اومدن، خب تکلیف ما چی میشه؟ پس ما بگیم که خب دیگه امریکا با جمهوری اسلامی کنار اومده، ما باید خفه بشیم یه توشه. نه بچه‌ها، مبارزه ادامه داره. اگر شماها همه ما فرق نمیکنه نشستیم که امریکا کمکمون بکنه، خب چی چیدی؟ تمام این برنامه‌ای که ما اینجا می‌ذاریم، لایو گفتگو، من برم تو تلویزیون، شما اینجا برنامه لایو بذاری، تمام این کاری که می‌کنیم با تعطیل کنیم بریم دوباره کار زندگی می. نه، موضوع این نیست. موضوع این هستش که ما باید مبارزه کنیم. جمهوری اسلامی به دست ملت ایران باید ساخت بشه. ما کشور عراق نیستیم، ما افغانستان نیستیم، ما این کشورهای دیگری که امریکا به اسم صلح، به اسم دموکراسی وارد اونجا شد، مثل یوگسلاوی، ما این کشورها نیستیم. ملت ایران باید تکلیف خودش روشن بکنه. روشن کردن تکلیفمون هم این هستش که خودمون تو خیابونا بیایم و با گفتن جابجا تکلیف رو روشن بکنیم. منتظر این که دنیا میخواد به ما چراغ سبز بده یا نه، منتظر این چیزی نباشیم. طبیعی است که اگه جهان به ما کمک بکنه، پیروزی ما اگه قراره 20 روز دیگه باشه میشه 2 روز دیگه، 18 روز میافتیم جلو. ولی وقتی که کمک نمیکنه مسئله نیست، ما به راه خودمون ادامه میدیم. سخت‌تر از اینکه به راه خودمون ادامه بدیم. جناب احمدی، یکی از بچه‌ها سوال کرده که چه نوع مبارزه‌ای مد نظر شماست؟ آیا این رژیم با مبارزات مدنی میشه باش کاری کرد واقعا؟ چون اینا اصلا حالیشون نیست، یعنی دولت تروریست اسلامی اصلا حالیش نیست، ولی واقعا در این شرایط میشه با مبارزات مدنی از شر اینا راحت شد؟ ببینید چون اینا باعثن که تمام بسیجا و پاسدارهایی که طرفدار و نونخور خودشون هستن میریزن برای این مبارزات و شلوغ میکنن، آتیش میزنن، بعد بچه های ما رو میگیرن میبرن، در صورت که اونا خودشون یه حقوقی و یه پاداشتی و چیزی میگیرن، بچه های ما رو آلت دست میکنن. واقعا باید چیکار کرد در این موقعیت؟ بله، حضور شما عرض کنم بانو نشاط و خانم آقای اون بچه های عزیزی که گوش میکنین، من تا
حدود خدا رو شد همه آرشیو صداها و همه اینا من تا حدود میتونم به شما بگم دو ماه پیش مدام تاکیدم این بود که ما بهترین هستش که از طریق مسالمت آمیز با رژیم به اصطلاح مبارزه کنه، یعنی مسالمت آمیز همیشه من تعریفش کردم، یعنی اومدم باز مسالمت آمیز که نه مثلا به دوتا سرمون بزن پایین، نه من هیچ وقت موافق این نبودم که کتک بخوریم هیچی نگیم، من همیشه گفتم کتک خوردید باید کتک بزنیم، خود از حضرت هم همینو فرمودن، گفتن از خود دفاع کنی اون حق مسلم شماست. دقیقا منتهی مراتب الان یه مدتیه که بچه هایی که دارن برنامه منو تعقیب میکنن دارن میبینن لحن من تندتر شده و الانم دارم میگم خیر ما با مبارزات مدنی با جمهوری اسلامی نمیتونیم مبارزه کنیم، این رژیم تمام درها رو به روی ما بسته، هیچ راه مسالمت آمیزی نیست، هدف فرقه تبهکاران نابودی ایران، تخریب ایران، کشتار ملت ایرانه و هر از چندگاهی هم میان برامون اپوزیسیون سازی میکنن و دارن وقت کشی میکنن، یه ما این میاد وسط صحنه، یه ما اون میاد وسط صحنه، قبلنش شش ما تمدید میکردن و شش ما ما رو سر کار گذاشتن، حالا یه ما سر کار رو میذارن، یه بار نسرین سودوده رو میرن، یه بار خبرزدی رو میرن، یه بار اینو میبرن، یه بار اونو میارن، نه دیگه بس دیگه، ما باید به صورت جدی بیام تو میگونا و من اساسا دنبال جریان مسئله به دور از خشونت نیستم، نه باید رژیم جمهوری اشغالگر اسلامی باید با مشت و لگد از ایران بیرون بره، مقصود من از این تا این لحظه جنگ مسلحانه نیست، ما اوغادگر جنگ مسلحانه نیستیم، اما تاریخ ایران همیشه نشون داده که در نهایت کار به اونجا میکشه، در تاریخ ایران شما هیچ دوره‌ای رو سراغ ندارید که ملت به دور از به اون شکل مسلحانه خشونت کار رو به پیروزی نرسونده باشن، متاسفانه اینه این روش کار بوده، به خاطر دیکتاتورها به این سادگی کنار نمیگیرم، ولی من بازم میگم ما دست به اسلحه نباید داریم، چون ببینید وقتی ما میگیم جنگ مسلحانه، این جنگ مسلحانه تعریف داره، جنگ مسلحانه این هستش که مثل که در زمان شاهنشاه عالی‌نامه گفتن آقا تنها راه رهایی جنگ مسلحانه، چرا؟ چون پشتشون پر بود از طریق عراق، دولت‌های سوریه و با پول کشورهای عربی، همین عربستان سعودی، دولت‌های عربی داشتن اسلحه وارد ایران می‌کردن، یعنی پشت خمینی گرم بود، پشت خمینی به این گرم بود که تروریست‌های فلسطینی اومدن، تروریست‌های شیعه از سوریه اومدن، از لبنان اومدن، از عراق اومدن، پشتشون گرم بود، ما پشتوانه گرمی نداریم، نه اسلحه داریم، نه بچه‌هایی رو داریم که بیاریمشون که اینا دست به عملیات چریکی بزنن و نه ما اساساً راهمون راه سازمان تروریستی مجاهدینه، اما اون آخر خط همیشه، یعنی اون لحظات پایانی همیشه نشون داده که یک درگیری بین مردم و دفعه حاکمیت وجود داشته، من اون قسمت رو میگم که شک و تردیدی نکنید کار به اونجا میکشه، ولی مقصودم این نیست که از امروز سنگربندی تو خیابونا میشه، نه تاریخ ما هیچ وقت اینطوری نبوده و اساسا جمهوری اسلامی احتیاجی به این کار نیست، یه رژیمی که حدود 50,000 نفر، نه شما بگو 100,000 نفر دارن میخورن و کیف میکنن، بیش از 80 میلیون جمعیت ایران داره فقر و فلاکت زندگی میکنه، پس دلیلی اصلا نداره کار به جنگ مسلحانه کشیده بشه به اون خشونت های به اون شکل، اما این فشاری که اینا به روی ملت ایران آوردن تردیدی نکنید که یک بزن بزنی در راه هست، یعنی مردم ایران به این شکل نمیان به آخوندا بگن خب ما رژیمو گرفتیم و حالا شما برید دو مرتبه سر منبرا، نه یه خونریزی خواهد بود و اینو آخوندا میدونن، یعنی شما ملاحظه بفهمید مثلا فرضاً یه جانوری به اسم احمدی نژاد، به اسم خاتمی، به اسم فقیه فامیل رفسنجانی، به اسم اون کسایی که الان تو جمارات زندگی میکنن یا کسایی که توی این بیت خامنه ای زندگی میکنن، اینا خودشون دقیقاً در برادرای خامنه ای، پسر خامنه ای میدونن که اینا به دست ملت بیفتن تیکه تیکه میشن، این خشونته، این دیگه بس اسمش چیه، این چیز که نیست، مواظب مدنی نیست، بنابراین یه بزن بزن و یه جنگ و دعوای در راه هست، من همیشه با نشاط شما عرض کنم شاهد هستید که من بارها در طول شاید بگم 20 سال اخیر به ویژه گفتم آزادی ایران از یک دریای خون خواهد گذشت، در این شک و تردیدی نکنید، تازه من این حرفو 20 سال پیش دادم که 20 سال پیش گفتم رودخانه خون، بعد اومدیم یه ذره اومدیم جلوتر گفتم دریای خون، الان دیگه نمیخوام بگم اقیانوس خون، ولی بین ما و آخوندا یک اقیانوس خون خواهد بدون تعارف، ما که در خارج از کشوریم ببینید با چه تنفری داریم راجع به رژیم صحبت میکنیم، وای با اون 40 سال تو هم کردن زندگی میکنم، چرا خودمون رو گول بزنیم، خیلی از بچه‌ها برای من از ایران میسن آقای احمدی تو رو خدا نگید که ما نباید اینا خوشونت کنیم، ما نمیدونم خیر اینا رو میتونیم نمیدونم اصلا یه صحنه های جنایی رو این بچه‌ها برای من ترسیم میکنن که مثلا آخوندا رو خوابوندیم دادیم چاقو گفت تو گلوش که من اصلا وحشت میگرفتم، بعد وقتی که میرم تو بطن جامعه میبینم بابا خیلی بلا سر بچه‌ها بود،
بله بله همین از این دوستاشون باشیدن بیکارشون کردن به مادر پدرشون تجاوز کردن خیلی خیلی فاهم. حالا بعد من اگه بیام اینجا بیام بشینم قیافه علی گلابی به خودم بگیرم بگم نه بانو نشاد من اساسا مخالف چیزم خشونت اینا، خب هم شما میدونید من دارم دروغ میگم هم من خودم میدونم دروغ میگم هم کسی میگن میگن که پس تو یا رژیمی هستی یا شیکم سیره یا پس نه یا خواهش من نیا برای ما اینجا نطق و خطاب بکن لطفا خفه شو خیلی راحت بهتون بگم جامعه حرکت کنه. جامعه ایران یه جامعه که امروز متاسفانه پر التهابه، بسیار پر التهابه و مقصر هر اتفاقی هم که بیفته مقصر اصلیش خود آخوندهاست، به شخص خامنه‌ای که باعث شده ملت ایران به این مرحله برسن که دیگه این دفعه خرخرتون رو میجایید و یادمونم نره اپوزیسیونی که به خوشی اپوزیسیون اپوزیسیون خارج از کشور که مقصر اصلی ادامه حیات جمهوری اسلامی. من در خدمتتونم. استدعا میکنم جناب احمدی، من البته نمیدونم چجوری خدمت شما عرض کنم، بچه ها در خارج خیلی هاشون زحمت میکشن که واقعا یه کاری انجام بدن، ولی اون سری افرادی که وارد این جریانات اپوزیسیون شدن یا چهرهشون عوض شده یا از طریق جمهوری اسلامی قاطی اینا شدن، اینا متاسفانه اون صورت اپوزیسیون خارج از کشور رو خراب کردن. شما ملاحظه بفرمایید در همون کشور آلمان یا در همین امریکا ما خیلی ها رو داریم دارن مبارزه میکنن، ولی متاسفانه دستمون خالیه. و یک مسئله دیگه ای که هست، اینها باید یه جوری که البته امکان نداره، روی تجربه من که 40 سال در اروپا و امریکا و اینا بودم و این کارا رو انجام میدم، اینا بتونن به هم به اون صورتی که باید و شاید نزدیک بشن، ولی هر کدوم به نوبه خودشون دارن زحمتهای خودشون رو میکشن. و یکی از مشکلاتی که ما اینجا داریم همون کسایی هستند که صورتهای و نمیدونم طرفدار علازه رضا شاه دوم هستن و به قول معروف سلطنت طلب هستن، ما مشروط خواه هستیم و اینا همدیگر رو میزنن و سعی میکنن که اینا رو از چشم مردم بندازن. ولی خب حرفی که من همیشه به بچه ها میزنم، میگم که خانوما آقایون، اونایی که باید ما رو بشناسن میشناسن، اونایی هم که نمیشناسن حتما میرن تحقیق میکنن یا میشناسن یا هرچی. این گرفتاری ها رو ما در اپوزیسیون خارج خیلی زیاد داریم. شما ببینید خود جنابالی چقدر مورد حمله قرار میگیرید. ولی ما خودمون هممون داریم توی یه تیم کار میکنیم دیگه، یعنی واقعا گاهی که میخوایم بخندیم میشینیم این جریانات رو نگاه میکنیم و خودمون میخندیم تو خودمون و اصلا اهمیت نداره. اگه یه روز من فوش نخورم خودم میرم واسهشون پیام میفرستم میگم چرا امروز فوشم ندادی، خواب بود مریض کجایی. حالا تازه تهدیدمون هم میکنن که تو ایران راهمون نمیدن، باید مهاجمی خانومی که نه اون یه بانو نشد. ببینید یک کسانی هستن که من اینا رو اسامیشون میارم گریبانشون میگیرم به دلیل اینکه اینا اومدن خودشون رو یک وزنه دارن نشون میدن. یه عده‌ای هستن دوست دارن که ما اتمیتون رو بیاریم، دوست دارن که ما گریبانشو بگیریم که وزنه بشن. اون ناشناسی که اونجا نشسته که اینقدر به شما به بانوی گرامی دیگری فحاشی میکنه و به همه، یعنی نخیال کنید فقط این به شما فحاشی کرده به شما اتهام میزنه یا به من یا به دیگران. این بچه تحقیقات کردن، اولا عضو سازمان مجاهدین بوده، اینا بلا سرشون اومده تو زندان ها، بهشون تجاوز میشه، بعد میفرستنشون به این شهر، این شهر شهر میفرستن تو خارج از کشور. مثلا یکیشون یه تلویزیونی زده بود، ننگانانگ بود، رنگارنگ بود، چی بود یکیشون اومده بود به اسم نمیدونم ایرج نمیدونم مساقی چیه مورد مجاهدین که میاد بعد فحاشی میکنن به پادشاه به علاوه رضا شاه دوم، یکیشون از اون بهبهانه یه تلویزیون میزنه به دروغ به نام میهن شروع میکنه و همه میهن پرستان فحاشی کردن عربده کشی و هر کار خودشون میکنن. بعد میگن که سلطنت طلبها عربده کشن، بابا تو خودت داری جیغ میزنی داد میزنی شاهزاده تو باید تذکر تو مثلا با تلویزیون ایران آریایی روشن کنی، اولا اولا تو اصلا کیتی اولا بخوای به علازات دستور بدی یا مثلا بهش ببینید یه سری نیمه برنامه به فلان خارج از کشور که از کنار اینو باید گذشت.
اینا ما بله حتی اصلا که شما حتما دارین یه کار درستی انجام میدین و اینا میخوان شما رو از چشم مردم بندازن، ولی مردم سختانه انقدر ایژوکیتد هستن و دیگه الان همه چی رو شما میتونین گوگل کنین، همه چی رو میتونین ریسرچ داشته باشین و حقایق در میاد. ببینید الان مردم ایران، ما همین الان که من دارم با شما صحبت میکنم این برنامه ضبط میشه. بله. شاید به شما بگم در عرض مثلا 24 سال هر کسی که اهل کار سیاسی باشه یک کلیک می بکنه، شما حسابش رو کن در عرض 24 ساعت چند هزار نفر میان این برنامه رو میبینه. حالا 5 دقیقه 10 دقیقه. بله. دیگه دوران قدیم نیست. یکی از دلایلی که جمهوری اشغالگر اسلامی 41 سال مونده به دلیل اینکه میهن پرستان امکانات نداشتن. ما امکانات نداشتیم، امکانات چند تا تلویزیونی درست شد به اسم تلویزیون های ماهواره ای. تا پیش از تلویزیون های ماهواره ای خود شما یادتون است من و شما ارتباطمون با چی بود؟ با یه ایمیل بود. بله. من ارتباط ایمیلی داشتم بدونی که یه دونه با هم صحبت کنیم. شما خبر بله. من به شما خبر می‌رسم، خبرایی که پخش می‌شد ما مبارزه بله. بعد یواش یواش رادیو اومد که من رفتم تو رادیو آقای توکلی. از طریق رادیو آقای توکلی شما برای اولین بار تازه صدای منو شنیدید. تازه بعد از 7 8 سال که ما رابطه ایمیلی با هم داشتیم، با هم ایمیل پخش می‌کردیم. واسه فرمودید من چون شما به عبارتی فرزند زنده یا تیمسار نشاد بودید، از راه دور من شما رو می‌شناختم. اگر شما فرزند تیمسار نشاد بودید من شما رو نمی‌تونستم بشناسم. واسه فرمودید خیلی بلد. از ایرانی‌ها مبارزه می‌کردن برای چون معروف نبودن ما نمی‌شناختیمشون. حالا همین که معروف نبودن ما نمی‌شناختیمشون داشتن مبارزه می‌کردن، الان همه‌شون معروف شد. چرا؟ این امکانات اومده. مبارزه فرمودی؟ بعد تازه تلویزیون‌ها اومدن. تلویزیون‌های ماهواره‌ای. تلویزیون‌های ماهواره‌ای کی نشون دادن؟ حمید شبلی و علیرضا امیرقاسمی اومدن شو و فیلم و این چیزا نشون دادن. یه بخش از جامعه ایرانی که تشنه برنامه‌های هنری بود، اونا رو سر کار گذاشتن. دوست دارم تلویزیون اومد به اسم تلویزیون سیاسی که همه همون میدونیم که بلای سر همه ما آوردن. بدون تعارف همه همون هم گول خوردیم، یا یه اکثریت بزرگی گول خورد از جمله خود بنده که خیلی همی که میدونم سلطنت طلب هم مثل آقای زیا، مثل علیرضا نیبودی، مثل شهرام همایون و مثل خیلی هاشون که بعد یواش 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 مثل سعید قائم‌مقامی و بعد یواش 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 که این تلویزیون ها گسترده شد و بعد اینترنت اومد. اینترنت اومد پته همه ریخته شد رو آب. چون شما ببینید وقتی که اینترنت اومد دیگه بچه‌ها موفق شدن، مثل الان من تو خونه نشستم تو آلمان، شما تو امریکا با یه دونه دستگاه تلفن داریم صحبت می‌کنیم. هر ایرانی هم که الان داره به صحبت‌های ما گوش می‌کنه همه عین من شما تو خونه نشستن یه دونه تلفن دارن زده روی تلفن پاشوده اومده داره برنامه رو نگاه می‌کنه. خب این امکانات باعث شده که الان همه چی لو بره. من به این راحتی نمیتونم بیام بگم که بانو شیرین نشاط مزدوره عامله. ببینید من اگر اینو بگم، ما دو نوع، همیشه من گفتم ما دو نوع آدم داریم تو کره زمین. یه نوع آدمای عاقل، یه نوع آدمایی که عقل و شعور نداره بدون تعارف. نمیگم دیوونن و اون یه داستان دیگری که چیز لس آنجلس یعنی تو مارتون اون فرق می‌کنه، ولی ما دو نوع آدم داریم. یه نوع آدمایی که عاقلن که به عقلشون هجوم میکنن، همه چی هم میشنون، مثل من و شما. من تو هم اخباری رو گوش میکنم. من تو آیا من و شما همه اخباری رو گوش میکنی قبول میکنی؟ خیر. من راجع به کرونا همه رو قبول کردم. خیر. اینا تا صبح بیان برای داستان بگم. من میدونم جریان کرونا یه جریانی هستش از بیخوبون یه مسئله سیاسیه. بدون داره. خب. یعنی یه سری آدم ها هستن اینا عقل ندارن. دست خودشون نیست. من الان میگم جاوید شاه میاد غلط دارم. جاوید شاه از این لایف پامیش میره اون یکی لایف پشت میدم به پهلوی اونم پشت میده به پهلوی. این با این آدم ها نمیشه کاری کرد. اینا که زمان اینا رو آدم میکنه، زمان اینا رو چیز میکنه. ولی مقصودم این هستش که نه، مردم دیگه آگاه شدن. مردم دیگه اینطوری نیستن که یه نفر بخواد به تمرکز تو استرالیا اونا نیوزیلند اینا چه کجاست دنیا اصلا مهم نیست. به هر حال همه نباید از آدم خوششون بیاد. جناب احمدی، ما خودمون همونطور که جناب علی مستظر هستید، خود من سازمان سربازان رو دارم و جانباختگان نیروهای مسلح شاهنشاهی ایران و ما 40 ساله داریم این کارو میکنیم
و با هر گروه و دسته ای که بدونیم اهدافش 100% یا اقلا 80% با خودمون میخوره همراه هستیم. به خاطر چی؟ به خاطر آزادی ایران. به خاطر چی؟ به خاطر آزادی هممیهنانمون. ما که در ایران نیستیم، فقط یه نفسی میتونیم اینجا بکشیم. علاوه مالی هم که وضع هممون مشخصه، وضع پدر من که مشخص ما رو با یه لباس گذاشتن دم خونه، نه خونه داشتیم نه نون داشتیم بخوریم نه آب داشتیم. بندم تصور بفرمایید در 20 سالگی سرپرست مادرم باشم که در اون حال بود، برادر کوچیکترم باشم، بچم باشم، اصلا زندگی رو نفهمیدیم و تمام زندگی ما اومد بر پایه آزادی ایران. یادا اگر خود من وقتی که عزیزان درود به پدر من میفرستن میگم خدا کنه که من لیاقت داشته باشم که این درودها به من هم برسه، واقعا به خاطر اینکه من که جونمو ندادم، ولی پدر من به خاطر این لحظات ایرانیای عزیزمون و مملکتمون جونشون رو از دست دادن و امثال پدر من چه از سرباز وظیفه گرفته تا عمرای بالای ارتش که کشته شدن. همون فرمایشات اعلیحضرت بود که فرمودن که آینده ایران در خطره و اینا میخواستن ملت ایران به اینجا نرسن، ولی همشون رو محارب با خدا و نمیدونم پیغمبر و مفسد فلعرض و اینا کردن. مهم نیست، اونا سرباز بودن و جان برکف، مثل پدر خدا رحمت کنه جناب علی. بله ایستادن. پدر و مادر یه همچین فرزندی به وجود میاد مثل شما که خون و رگش ایرانه، پادشاهیه و ملت ایرانه. و هر هرسی رو که ما میبینیم شما 3-4 دفعه در هفته با تلویزیون ها صحبت میکنیم، واقعا نگران هستیم، بس که هرس میخوریم، ولی واقعا از طرف خیلی ها ازتون سپاسگزاری میکنم که شما جون و زندگیتون رو با کار روزانهی که میرین سحر سر کار و شب خسته برمیگردونیم برای آگاهی جوونای ما گذاشتیم، برای فرزند مثل فرزند من گذاشتیم، فرزندای دیگه گذاشتیم، جوونا گذاشتیم. واقعا ازتون سپاسگزاریم جناب احمدی. نه وظیفه است بان نشد، هممون وظیفه‌مون رو نسبت به مملکت، هیچ وقت یادمون نره که پادشاه کشورمون به خاطر ما به قتل رسید. 100% باید بیستیم، باید بیستیم، اینقدر باید مبارزه کنیم تا پادشاهمون رو برگردونیم به ایران. بله نه خیر ابدا. و تا لحظه هممون هم قسم خوردیم، تا لحظه که جون در بدن داریم جونمون کف دستمونه برای پادشاه خودمون و برگشت ایشون و آزادی و آزادی ملت ما، عزیزای ما. جناب احمدی اینقدر گفتن زیاده، اینقدر گفتگو زیاده، شما در حکومت آینده نقش مذهب رو چگونه میبینید؟ دیگه ما مذهب در نقش در آینده نخواهیم داشت، تموم شد. به همین طور مذهب هیچ نقشی در آینده ایران نخواهد داشت. هر کسی هر مذهبی داره، تو این آلمان شما مسیحی هستی باش، مسلمونی باش، یهودی از هر چی هستی باش، شما حق دخالت در امور دولت رو ندارید. دقیقا همینطوره. من مخصوصا این رو از جنابالی سوال کردم، چون وقتی بچه ها میگفتن که معذرت میخوام، میگم بچه های این عادت از من خانم ها آقایون سوال میکردن که نقش مذهب چیه، گفتم که در کار دولت مطلقا نباید دخالتی داشته باشن، ولی آرزوی من اینه که همه از هر مذهبی هستن و هر عقیده‌ای هستن در کنار هم در صلح و رفاه زندگی کنن. اگر مسلمون مسلمون باشه، اگر مسیح مسیحی، کلیمی کلیمی، بودیز بودایی بمونه یا هر چی دیگه، بهایی بهایی بمونه، ولی همونطور که در زمان شاهنشاه آریامه ما در نهایت صلح و صفا کنار هم زندگی میکردیم، به همون صورت باید زندگی کرد، ولی مذهب با دولت نباید قاطی بشه. پرسیدن این که شما چه مذهبی داری در آینده ایران باید جرم بشه، حتی شما یه جا سر کار جرمه ازتون بپرسن مذهبتون چیه.
بله آلمان رو تطبیق میشه، چون تو آلمان میپرسن تو فرمولی که میذارن میپرسن، نه اشکال داشته باشه ولی این جزء سواله. حالا میخوان این سوالو از بین ببرن، تو سوال اینکه شما چند سوالتون رو میخوان از بین ببرن. شما حق ندارید در ایران از هیچ کس بپرسید مسئله چی، به هیچ کس نداره مسئله مذهبی یا مسئله شخصی، خودتون رابطه. اما اینکه تو مذهبه بخوام به نام خدا و رسول خدا بیان بگن که بچه اول پادشاه باید پسر باشه و پنج تا نمیدونم آخوند باید تو مجلس باشه و مومن مبارک آی روزه نخورین، روزه خاری نکنین، ماه محرم داریم، حسین مرد، حسن سقط شد و اینکه به تیر غیب اومد، تموم شد دیگه. بله سوراب و تاتواب و منبع آب بذارن و خود بگو سلام بر حسین لعنت روح خمینی، نه دیگه تموم شد. حالا در جاهای مشخص و برای خودشون میتونن هر کاری که نه اصلا و ابدا اصلا اینم نباید ما بگیم. اینا جای مشخصی ندارن، چون همون جای مشخص مرتبه شروع میشه. جاهای مشخصشون اینه که مسلمان‌ها مسجد دارن، یه دونه مسجد تو تهران داریم، مثل که یه کلیسا داشتیم برای ارمنی، یه مسجد همین همونو دارم عرض کنم. در جای خصوص مذهبی خودشون میتونه مسجد هست، میتونه اونجا برن که کاملا تحت کنترل باشن، تاسو میخواد قمه بزنه بره بزنه، میخواد شمشیر بکنه میشه قمهش بره، با هر غلط دلشون میخواد میتونه اونتو بکنن، همونجا کسافت کاریشون رو بکنن و مثل آدم هم از اونجا بیان بود، همون شده دارن. این که تو خیابونا دسته را بندازن آی نمیدونم میخواد شعله زرد بدین، نه تموم شد. کشور ایران تمام مساجد، تمام این چیزایی که اینا به عنوان چیزای مذهبی درست کردن، تکیه همه باید بشه داروخانه، دانشگاه، مدرسه، دبیرستان، سینما، تئاتر، هر چیزی که اون محله احتیاج داره. تموم شده رفت این بود. هیچ استثنایی توش نیست. هیچ اون حوزه لجن قم و مشهد هم باید تعطیل بشه. هیچ کس هم حق نداره لباس کسی به تنش بده. تموم شد. آخوندها جواب خودشون رو دادن توی 40 سال. تموم شد. شیعه گری تو ایران تموم شد. ما در برابر اسلام و به ویژه مسئله شیعه دیگه نباید کوتاه بیاد، چون شیعه ها تا به امروز حداقلش در طی 400 سال اخیر نزدیک به 2 میلیون کیلومتر مربع خاک کشور ما رو از همون دزدیدن. خیلی ساده افغانستان رو گرفتن، نصف پاکستان رو گرفتن، کلی از عراق و ترکیه رفت، آذربایجان، گرجستان، ارمنستان، تاجیکستان، ترکمنستان، قرقیزستان و عرض کنم مناطق بالای شمال چیزی که امروز بهش میگن آذربایجان، بهش میگن چچن، همه اینا شیعیان از ما دزدید، یعنی به دستور اینا بود، با پدر سوخت بازی اینا بود، با حیله و نیرنگ اینا بود. نه تموم شد، تموم شد مسئله مذهب شیعه تو ایران. من میدونم که خسته شدین، اجازه بدین یه سوال دیگه بکنم، چون سوال ها اینقدر زیاده که حد نداری که ما به این بهانه بتونیم دو مرتبه وقت شما رو یه موقع در یک موقعیت مناسب بگیریم. من در خدمتتونم، بفرمایید. قربون محبتتون برم. در مورد تحلیل هایی که به دوستی اسرائیل و رژیم جمهوری اسلامی در زیر نقاب دشمنی با هم ارائه میشه و نقشه امپراتوری نفتی اسرائیل با دوستی با کشورهای عربی و تجزیه ایران، نظر جناب عالی چیست؟ ببینید یه سری راه افتادن، اینو من راحت بهتون بگم، یه سری راه افتادن من چند وقته کلید کردن به اسرائیل. بله اسرائیل میخواد با عربا بدید روهم امپراتوری نفتی را بندازه، اسرائیل با جمهوری اسلامی هم خیلی رفیقه، چاخانکی هم دارن به هم دیگه بعد بیرام میده. بذارید موضوع من خیلی راحت براتون بگم. اسرائیل هیچ وقت با جمهوری اسلامی اون چیزی که ما فکر میکنیم روابطش 100% قطع نبود. بله در جنگ عراق تنها کشوری که به ما کمک میکرد نه مجانی، یه موشک مثلا دنیا بود $10,000، اسرائیل به ما مثلا میفوق $15,000 ولی به ما میداد. خیلی از قطعات هواپیما رو قاچاقی به ما میداد از طریق یونان و ترکیه و این ور به ما میرسوند. اسرائیل هیچ وقت نداره هیچ کس تو اون منطقه به جز خودش گردن کلوف بشه، قوی بشه. اینم طبیعیه، ما هم دوست نداریم. اینو نمیتونیم بدون یه پوان منفی برای اسرائیل. درست. اسرائیل از رفتن شاهنشاه ایران از نظر اقتصادی و نظامی طبیعتاً بهره برد. اینم نمیتونیم منکرش بشیم. من جزو کسانی هستم که حقایق رو میگم، نه واهمه‌ای دارم نه ترسی دارم. اسرائیل مثل اون مرشه امین به مجردی که شما از دولت اسرائیل انتقاد میکنید، این میخواد مثلا به تو انگ یهودی گری بزنه، ضد یهودی بزنه که اینا دیگه ریشش در اومده.
بله خودش هم دخالت کنه تو مملکتمون. بله دخالت، ببینید انتقاد از دولت اسرائیل با یهودی ستیزی فرق کنه. این عده علم یهودی ستیزی را انداختن. جد ایران نه اینطوری نیست. مسائل سیاسی باش برخورد کنید. اگه میخوای مسائل باش احساسی برخورد کنید من بارد بازیش نمیشون. اسرائیل بدون کوچکترین شک و تردیدی در به وجود آوردن یک کشور پوشالی دست نشانده به نام آذربایجان نقش مهمی رو ایجاد کرد، ایفا کرد. چرا که می‌خواست اونجا پایگاه داشته باشه، یکی اینکه حواسش به موسی باشه، یکی اینکه حواسش به جمهوری اسلامی باشه. یعنی در حد این آذربایجان جزء دست پرورده های اسرائیل. اسرائیل دنبال جریان تجزیه کردستان عراق هست، اسرائیل دنبال تجزیه سوریه هست، دنبال تجزیه عراق هست. در این شک و تردیدی نداره. چرا؟ یعنی که اونا رو دشمن خودش میدونه و طبیعتا میخواد اینا رو تیکه تیکه بکنه. اسرائیل دنبال تجزیه ایران هم بوده، نه اینکه نبوده. بارها خودشون گفتن، همین منش امیر گفته، بارها گفته ایران یک کشور بزرگی است با منابع نفتی زیاد و منابع زیرزمینی زیاد. خب این داره نشون میده که اینا دارن حسادت میکنن. در اینم شک نیست. تا زمانی که ما دارن یک دولت مقتدری مثل دولت شاهنشاهی نباشی، طبیعتا اسرائیل به این مانورهای نظامی و سیاسی خودش تو منطقه ادامه میده. به مجرد اینکه این دولت استخونداری تو ایران بیاد سر کار، این دوران آریامهر، طبیعتا اسرائیل هم خودشو جمع و جور میکنه و باید بفهمه که تو اون منطقه از هر نظری، قومی، تاریخی، نظامی، سیاسی، هر چی که شما بخواید اسمش رو بذارید، کسی که کاپیتان خاورمیانه است کاپیتان ایرانه. بله. اینو باید قبول بکنید. نمیخواید قبول بکنید، خب بعد دیگه مشخصا بین ما بحث وجود میاد، بین ما روابطمون سرد میشه. اسرائیل هیچ وقت دوست نداره روابطشو با ایران، ایران شاهنشاهی روابط سرد بدونه. اسرائیل میدونه که اورشلیم و تهران اگر روابط خوبی داشته باشن به نفع هر دو، نه فقط به نفع اسرائیل یا به نفع ایران، به نفع هر دو. روابط اقتصادی خوب میشه، پول تو هر دو کشور میره و میاد، داد و ستد میشه، رفت آمد میشه، رفت آمد علمی میشه، نمیدونم معاملات اقتصادی میشه، رفت آمدهای امنیتی میشه، گزارشات امنیتی هم داده میشن، همکاری امنیتی میکنی و و و و و ما چیز بدیه. و خیلی عالیه. در زمان شاهنشاهی ما روابط داشتیم با اسرائیل، حالا علنی به اون شکل نه، ولی همه ما روابط داریم. دفتر نمایندگیش اسرائیل تو کاخ تو خیابون کاخ در تهران، ما روابط دفتر نمایندگیش تو اورشلیم، تموم شده رفت تو تل آویو. خب بنابراین پس روابط خوبه. ما حالا یه کشور ما دچار یک سری آخوند شبکه‌ای این مصرف ابلم شده. خب طبیعتاً اسرائیل از یه بابت بعدش نمیاد که اینا هستن که اون بتونه تو اونجا واسه خودش آقایی بکنه. از یه بابت هم خب در نهایت می‌بینه که خب اینا در نهایت ضد یهودی ان و یا به ظاهر اینو دارن نشون میدن ضد یهودی ان. جمهوری اسلامی مزاحم اسرائیل. بنابراین اگر اسرائیل عقل داشته باشه که به باور من اتفاقا شده تنها مللی هستن در جهان که عقلشون هنوز پارسنگ بر نمیداره، عقلشون سالمه، این دوست که به ملت ایران کمک بکنه تا نه تنها ملت ایران، نه تنها خود یهودی ها، بلکه جهان از شر وجود آخوندها پاک بشه و دو مرتبه ایران و اسرائیل روابط حسنه داشته باشن. و این که اگر اسرائیل تصور بکنه میتونه با داشتن یک رفاقت صمیمی با امریکا داره یک زرادخانه نظامی قوی باشه، داره یک قدرت نظامی منطقه باشه، نه، اینو باید بدونی که قدرت میتونه باشه ولی قدرت نظامی دیگر منطقه. من نمیگم ما اولیم تو دومیم، صحبت اولی دومی نه، ما برمیگردیم به اون جایگاه اقتدار خودمون. و اگر قرار باشه اسرائیل داره بمب اتم باشه، پاکستان هم قرار داشته باشه، شورای هم بالا سر ما داشته باشه، طبیعی است که ما هم خواهان بمب اتم خواهیم بود. یا جهان باید قرار اطلاع بشه، چرا تعارف کنیم، هر طور بزنیم تمومش کنیم، حتی جهان باید قرار اطلاع اتمی بشه یا ایران هم باید صاحب بمب اتم بشه. اگر ما در زمان شاهنشاهی آریام بمب اتم داشتیم در گوادالوپ هم چه غلطی نمی‌کردیم. 100%. برای همینه که کره شمالی رفت دنبال بمب اتم و امریکا نتونست هیچ کاری بکنه. اگر کره شمالی بمب اتم نداشت شک و تردیدی نکنید به 52 های امریکا پیونگیانگ رو با خاک یکی می‌کرد بدون کوچیکترین شک و تردیدی. و ما الان کشوری به نام نورد کره، کره شمالی نداشتیم، الان اونجا شده بود جمهوری کره و کره شمالی از بین رفت و الان شده بود جزء خاک کشور کره جنوبی که مسئله شمال جنوبی از بین بره. شک نکنید اگر یوگوسلاوی بمب اتم داشت امریکا هیچ وقت به حمله نمی‌کرد به بلگراد، مطمئن باشید. الان کشورها به این نتیجه رسیدن برای حفظ بقای خودشون به صاحب بمب اتم بشه متأسفانه. چرا؟ چون این سیاست‌های غلط جهانی بود. سیاست‌های غلط جهانی باعث شد که پاکستان و هندوستان داره بمب اتم بشه. این خواست و اراده انگلیس و امریکا و روسیه هم بود این جریان. متأسفانه دنیا داره میره به سمت جنگ، بعدم به ما میگن تو باید بمب اتم نداشته باشی. چرا نباید داشته باشی؟ ما که همیشه مورد تعرض و مورد دشمنی قرار میگیره، برای چی نباید داشته باشی؟
یه دلیل منطقی بیارید تا ما بگیم ندارید. نه با بودن جمهوری اسلامی اصلا و ابد. ضمن اینکه در زمان شاهنشاهیان خودشون میومدن ایران التماس ما میکردن برای ما راکتور اتمی بزنن، هم فرانسه هم آلمانی هم سعودی هم انگلیس ها، خود امریکایی ها پیش نمود میدادن. چرا؟ چون یه حکومتی بود که ما دنبال جنگ و دعوا نبودیم با کسی. بله همینطوره، بله دقیقا همینطوره. سلطنت طلبای خجالتی و مشروطه خواهای گیج مثل این حزب مشروطه، اینا جرأت گفتن حرفا رو ندارن. ولی من هم من دل جیگرشو دارم میگم، حزب مشروطه فقط بلد دبیرکل عوض بکنه. آقای فواد پاشایی دیروز دبیرکل بود، بعد گفتم میشم چیز، میشم مدیر کل چی میگن، راهزن رایزن، بعد دو مرتبه الان میگه من دبیر کلم. بعد میگم ما دنبال دموکراسی آزادی هستیم، ما لیبرالی نمردیم، معنی لیبرال هم از حزب مشروطه فهمید. اینم یادم باشه حتما فردا بهش اشاره کنم تو تلویزیون، نه فقط اینجا بگم چون باید عمومی بشه. این حزب مشروطه باید تغییر خودش رو به مشروطه ها روشن کنه. دروغ میگن، هیچ گوشو مشروطه خون نیستن. داریوش همایون تیر خلاص رو به مشروطیت زد با چیزی که راند قسم حزب مشروطه. مشروطیت حزب نیست، اینو باید همشون بفهمن. و بچهای میهن پرست باید در برابر این سازمان دروغین فاشیستی بیست. من در خدمتم. استفاده میکنم. به هر حال امیدوارم که زودتر ایرانمون آزاد بشه، پادشاهمون روی سرمون برگرده سر جای خودش و ملتمون بچه هامون آزاد بشن. و امیدوارم، ولی درست نمیشه بانونش. باید زحمت کشید. متاسفانه اوضاع خرابیه، ولی به هر حال ما چون خارج از ایران هستیم منتظریم ببینیم که این از عزیزان چی از ما میخوان، چی میخوان ما بکنیم، چی کار باید واقعا بکنیم. چون من خودم 40 سال ایران نبودم، من بچه های ایران راهنمایی میکنن و با هم حرف میزنن و باید این ادامه داشته باشه تا هر چی زودتر این مملکت عزیزمون آزاد بشه. جناب احمدی واقعا شب و روز نداریم، واقعا شب و روز نداریم و این نگرانی که برای فرزندان ایران داریم این خیلی اذیت میکنه. به امید خدا بچه ها باید مبارزه کنن، مبارزه ادامه داره. و همینطور که ما نسل گذشته این به اصطلاح مبارزین گذشته مثل استاد فاضلی، فریدون فرخزاد، ما چرا تو نیدیم بانو نشاط؟ به خاطر این که تیمسار نشاط ها سیناشون گفتن جلو جلو. شما فرض کنید امثال تیمسار نشاط، نه که شما چون پرزنده ایشون باشین، تیمسار رحیمی، خسروداد، ناجی، نصری، همشون اگر اینا میرفتن با جمهوری اسلامی مثل فردوس مثل دیگران کنار میامدن، خب شما بدون تعارف بگم بعد کی میومد بس ما دست مبارزه میدن؟ نه دیگه فرزندان اونا رو هم میبینیم دیگه، قربونتون برم فرزندانشون رو میبینیم کدوم یک قدم بر نداشتن. حالا نمیگیم که بچه ها باید مثل پدرها باشن یا پدرها چون اینا پدراشون یا پدر من چون تیمسار نشاطه من کپی تیمسار نشاطم، ولی چیزهایی زیر دست اون پدر یاد گرفتم، میدونم که عرق وطن پرستی چیه، پادشاه همو دوست داشته باشم چیه و میهنم و مردمم و همخونم. فکر ما اینجا چی کار میکنیم جناب احمدی؟ من همین عرض ببینید، اگر اونا نبودن ما هم نبودیم. بله. اگر فریدون فرخزاد نبود ستار هم نمیان گل پونه رو بخونه بدون تارو به شما بدون. اگر رضا فاضلی هم نبود خب مثلا منوچهر بوسوق هم نمیرفت واریت آخونده بازی بکنه. بله. اگر شما هم نبودید خب ما هم نبودیم. پس ما باید باشیم که این نسل امروز بهت بگه جاوید شاه. همین نسلی که امروز میگه جاوید شاه به خاطر چیه؟ به خاطر همین مبارزاتی که ما تو خارج از کشور کردیم، تو به چش نمیاد. بعد یه میخوای اینو بذارن به حساب خودشون میاد میگه من نمیدونم سخنگوی ما هستیم، ما هستیم، ما نیستیم، چی میاد میگه اونجا لس آنجلس چرو مومایون میاد میگه که مثلا ما مبارزه کردیم. چه مبارزه اون یه مستر ملت و کلو گذاشتی کلو برداری دزدی کردی و بقیه رفقاتون. بنابراین این ما بودیم که شبانه روز فعالیت کردیم که این نسل ساخته بشه. یعنی این نسلی که امروز ساخته شده مثل نوید افکاری این به خاطر مبارزاتی بوده که ما کردیم. ما تو خاطر چه تو خیابونا فریاد زدیم جاوید شاه، ما نذاشتیم جاوید شاه خوابیده بشه. پس ما باید این نسل رو بسازیم که این نسل بیاد کشور رو نجات بده و این نسل هم وظیفه داره نسل آینده رو بسازه. همینطوری بود هم چه ایران پیش رفته جلو. ما فرزندان آریامه باید کشور از دست آخوند در بیاریم بیرون زیر سایه بازگاهمون رضا شاه دوم پهلوی سوم و نسل آینده باید مملکتشو بسازه. همینطوری کشور اینطوری ساخته میشه. به خاطر همین من به بچه‌ها میگم بچه‌ها
اصلا جا نزنید، اصلا نترسید، مبارزه بالا داره، پایین داره، خستگی داره، نمیدونم ناامیدی داره، دل آدم سرد میشه، دل آدم میشکنه، اصلا و ابدا شکست نکنید ما پیروز. اصلا همینطوره که میفرمایید، 100% ما پیروزیم، هیچ شکی نیست. به هر حال من واقعا از جناب عالی سپاسگزارم که باز این وقت رو به ما دادید، مخصوصا به من دادید، و سپاس فراوون از دوستان عزیزی که اینستاگرام ما رو، لایو ما رو ملاحظه کردن، وقتشون رو گرفتیم. انشالله که امیدوارم که به زودی باز شما رو ببینیم، بقیه سوالامون رو مطرح کنیم. شما رو بیش از این خستتون نکنم که بگین دیگه نمیام. قربون شما بانه، من همیشه در خدمتتونم، منم از شما سپاسگزارم، این وقت رو در اختیار منم قرار میدید با بچه ها صحبت کنیم. از همه خانوما و همه بچه های عزیز ایران هم از همتونم ممنونم که از صبح خیلی هم برای من پیام میمد آقا احمدی تو رو خدا زیاد بیاد تو لایو بولاینا. من بخوشه دیگه طوری شده به خودتونم میفرزه، حالا ببینیم سر ما چه جوریه. آقای احمدی رو بیاری، خانم چرا نمیای، خانم چرا نمیاری نیشون رو دیگه، گفتم خودتون باید جواب بدی. دفعید خدمت مرسیدم. چشم، من هر موقع وقت بشه همه هنگی میکنین و من در خدمتون هستم با کمال میلی، با واسه افتخار منی که من بیام با شما و با همه بچه به من از همین جا از شما اجازه میخوام که درودی به روان پادشاهان بزرگ ایران عزیزمون اعلیحضرت رضا شاه دوم و اعلیحضرت شاهنشاه آریامهر بفرستم و خداوند شاهزاده یا اعلیحضرت به قول من رضا شاه دوم رو برای ما و میهنمون حفظ کنه. و ممنون از تمام بچه های ایران که در مبارزه هستند، از کلیه نظامی های عزیز که با در ایرانند یا در جاهای دیگه که با ما همکاری میکنن، و از جناب عالی، جناب رضا احمدی، درود به اون پدر و مادرتون میفرستم که شما رو برای ما هدیه کردن، و از تمام خانوما و آقایونی که وقت گذاشتن این افتخار رو به من دادن که امروز در این برنامه شرکت داشته باشن و در اینستاگرام، فیسبوک ما رو ببینن و وقتشون رو به ما دادن، بی نهایت سپاس گذارم. تا به زودی با اجازه شما، جاوید شاه، پاینده ایران. قربون شما بانو شاه، خیلی سپاس گذارم. همچنین همه خانوما و آقایون، امیدوارم که فرصتی باز پیش بیاد که من بتونم بیام در خدمتتون باشم. سپاسگزارم. باید بی نهایت سپاسگزارم. روز همگی، شب و روزتون بخیر. سپاس از شما. سپاس از شما.